سلام، حالتون چطوره؟ خوبم. خوش اومدین. چیه؟ تو دوست خیلی خوبی هستی. و تو هم عجب. چی گفتی؟ ما برای چی ازدواج نمی کنی؟ منم میخوام به تو بگم همسر. برای چی میخندی؟ ببینم عشق دلتو زده؟ این چه حرفیه میزنی؟ الان تازه فهمیدم عشق واقعی یعنی چی. بگو دیگه، ما کی عروسی میکنی؟ یه چیزی بپرسم؟ آره. برای چی میخوایم با ازدواج کنار هم باشیم؟ با عشق نمیتونیم کنار هم باشیم؟ داری شوخی میکنی؟ نه شوخی نمی کنم. این یه سوال $1,000,000. چند ماه که کنار همیم، کل اروپا رو چرخیدیم، هیچ وقت حس نکردیم که برای عشق ورزیدن ازدواج واجبه. هیچ وقت کم بودی توی عشق من دیدی؟ بگو دیگه. هیچ وقت از دلم رفتی؟ اون که درسته، ولی اگه درسته پس ولی چیه؟ برای چی مثل دخترای قشر پایین فکر میکنی؟ که برای عشق ورزیدن دعا میکنن عروس بشن. شهیار، گفتم که فعلا بذار با عشق پیش بریم. وقتی حس کردیم ازدواج مهمه، خب ازدواج میکنیم. بعدم عزیز دلم، ازدواج طلاق هم داره، ولی عشق طلاق نداره. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.